شما عاشقید؟ بله منم. خدا رو شکر. اون خانم باید هر چه زودتر عمل بشه وگرنه جون هر دوشون به خطر میفته. اما اون که هنوز نه. آره میدونم هنوز 7 ماه هست، ولی بیشتر از این نمیشه معطلش کرد. الان اصلا تو وضعیت خوبی نیست. خدا رو شکر به موقع رسیدیم بیمارستان. به هر حال اینا یه سری برگه هاست که باید یه عضوی از خانواده‌اش امضاشون کنه و این خونو باید فوراً براش تهیه کنه. بسیار خوب. شهر رباب کجاست؟ دخترم چی شده؟ ایشون مادر رباب هستن. عجب. خانم شما با من بیاید و شما هم همون کارایی رو بکنید که بهتون گفتم. باشه. بیاین. همراهشون بریم. الو سلام، شما کجایین؟ ما بیمارستانیم. خیلی خوبه، باشه. اشواق، میشه منم همراه خودتون ببرین؟ نمیشه. آخه گروه خونی منم اوه مثبته، اما راستش منم میخوام برای رباب یه کاری بکنم. دعا کن. دعا تقدیر رو عوض میکنه. اون دو تا پرونده دیگر رو هم به موقع به دستم برسون. یادت نره ها، لازمشون دارم. فقط اون بیماری که گفته بودم و حواست باشه دکتر. بچه به دنیا اومد، اما چی؟ خیلی کوچیکه، برای همین تو دستگاه گذاشتیمش. دخترم رباب چی؟ اون حالش چطوره دکتر؟ حالش خیلی بهتره. میتونم ببینمش؟ الان نه، چند ساعت دیگه. خیلی مبارک باشه عزیزم. خداوند بهت یه دختر ناز داده. ربا، از من دلخوری؟ چرا از شما دلخور باشم؟ از خودم دلخورم. تقصیر خودمه که تو خونه شما متولد شدم. این حرفا چیه که میزنی؟ راست میگم دیگه. شما همش به خاطر من اذیت میشین. به خاطر من و عشق و عاشقیم که این عشق باعث شد که نفرت شما بیشتر شعله ور بشه. من گناهکارتونم. من هر بار برای خوشحالی و آرزوهاتون موانع بزرگی ایجاد کردم. شما همیشه خوبی منو میخواستین. خوب کردین که به ازدواجم با اشر تن ندادین. خوب شد که منو از اون آدم عوضی و پست دور نگه داشتین. مامان شاهین خیلی خوبه نه؟ اینجور آدم ها اگه دنبالشم بگردی به ندرت پیدا میشه. خداوند امروز چه نعمت بزرگی بهم هدیه داده.
من مادر شدم. خانواده شاهین چقدر آدمای خوبی هن. احتمالاً همشون دخترامو تو آغوششون گرفتن. حتما دارن به هم دیگه میگن بدش به من، بدش به من. خود شاهین حتما اونو به کسی نسپرده. معلومه که اون آدم خیلی به دخترش علاقه داره، مگه نه؟ این همه محبتو تو زندگیم ندیدم. مامان، شما چرا گریه میکنین؟ شما باید خوشحال باشین. ببینین، شاهین واقعا هیچی برام کم و کسب نذاشته. میدونین پرستار چی بهم میگفت؟ میگفت که واقعا شوهرتون خیلی دوستتون داره. حتی دخترتونم خیلی دوست داره. خیلی مراقب و مواظبشه. اینم گفت وقتی که به خون نیاز داشتین شوهرتون بی‌معطلی بهتون خون داد. خیلی براتون نگران بود. شما باید خیلی خوشحال باشین مامان. دقیقاً همونجوری که میخواستین. همه چی درست همونجوری پیش میره. خوب کردین نذاشتین با اشر ازدواج کنم. اون که نیمه راه منو ول میکرد و تنها میذاشت. من واقعا نمیدونم مامان که چطوری ازتون تشکر کنم. کافیه دیگه. کاش منم میتونستم به یکی بگم دیگه کافیه. دیگه کافیه. دیگه کافیه. کافیه. دیگه کافیه. الو؟ حتما یه چیزی پیشتون هست. اجاره نامه یا کپی شناسنامه. راستش خود شوهرم با اونا قرارداد بسته بود. اون الان خارج از کشوره. زمانی که برگشت شاید بتونم بهتون کمکی بکنم. باشه. نیازی نیست شما نگران باشید. اگه ازشون خبری شد خودم حتما بهتون اطلاع میدم. خیلی خوب. ممنونم. خداحافظ. روبا لطفاً بغلش کن، خیلی گریه میکنه. تو این خونه به دنیا اومده نه مامان؟ گریه کردن تو تقدیرشه. من نمیتونم براش کاری بکنم. خدا نکنه گریه تو تقدیرش باشه. تاریخ همیشه تکرار میشه مامان. دیروز بابا منو تو بغل شما رها کرد و رفت. امروزم شاهین اینو تو بغلم رها کرد و رفت. حتما برای اونم همچین اتفاقی میفته. اگه آرزوی خوشحال بودن داشته باشه پس ضربه بزرگی میخوره. بهتر همینه که به گریه عادت کنه. حداقل یه بار به چهرش نگاه کن.
اگه ببینمش دیگه بهش علاقه‌مند میشم ماما. با دیدنش دوباره زنده میشم. اون وقت دوباره درد اینم درد خودم میدونم. بعدش نمیتونم دردش رو تحمل کنم. بعدش گریهش رو نمیتونم تحمل کنم. اون وقت دیگه نمیذارم که هیچ کس رو دوست داشته باشه. و اگرم یه روزی عاشق شد، من عشقش رو ازش دور میکنم. برای موضوعات کوچیک داد میزنم، گریه میکنم. فردا اگه ازدواج نکرد، اون وقت مردم دنیا ازم میپرسن که چطور مادری هستی؟ با خودم فکر میکنم مگه ممکنه یه مادر اینطوری باشه؟ یه مادر میتونه این کارو بکنه؟ واقعا میتونه ماما؟ هرگز نمیتونه. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. از شاهین هیچ خبری نشد؟ فعلا فقط اینو میدونم آبجی، اون نه از لندن اومده بود و نه به لندن برگشته. پس کجا رفته؟ کجا میتونه بره؟ بالاخره یه روزی گیرش میندازم. اون خیلی دخترم اذیت کرده، به این راحتی ها ولش نمیکنم. بعد نیاد اشفاق، ولی زهرا بیشتر مقصره تا اونا، چون چشم‌بسته به اونا اعتماد کرده بود. به تو که چیزی نگفت، ولی حداقل برای ازدواج باید یه مرد رو پیش قدم میکرد. تو قضیه راضیه سجاد خیلی اشر و سرزنش کرد. اگه یه بار فقط بهش میگفت، به نظر سجاد بهش نمیگفت؟ قبول دارم که زنها از عهده هر کاری برمیان، اما بعضی کارا واقعا مسئولیت مرده. شما درست میگین آبجی، مقصر فقط زهرا نیست، منم هستم. زهرا از من نخواست به عنوان شوهرش نظری بدم، ولی من به عنوان یه پدر باید خودم پا پیش میذاشتم. من باید اونا رو میدیدم، در مورد اون پسرم تحقیقات میکردم. نه آبجی، فقط زهرا مقصر نیست. خدایا، من دقیقاً چیم شده؟ آخه چرا باید با همه بد رفتاری کنم؟ اونا نگران منو، میخوان که منو از غمم بیرون بیارن، اما چطوری بهشون بگم که این غمو خودم به جونم خریدم؟ ولی اونا خالصانه خوبی منو میخوان و میخوان که منو خوشحال و سرحال ببینن، اما چطور بهشون بگم که دیگه نمیتونم خوشحال باشم؟ عشر بیا صبحونتو بخور پسرم. ای خدا، این پسر ذره‌ای حواس نداره، یادش میره کی بخوره و بخوابه. صبح بخیر آبجی رئیسه. صبح تو هم بخیر، داری جایی میری؟ آره اومدم همینو بگم. من میرم خرید
یه سری وسایل بخرم. شیر خشک برای بچه، لباس و اینجور چیزا. به رباب گفتم اگه چیزی نیاز داشت حتما شما رو صدا کنه. باشه، من خودمم بهشون سر میزنم. تا 1-2 ساعت دیگه برمیگردم. نگران نباش، من حواسم هست. ممنون. کجایی؟ یه ساعته دارم صدات میزنم. سرد شد. مامان من الان برمیگردم. صبحونتو بخور. کجا میری؟ فقط 5 دقیقه زود میام. باشه. اینجایین؟ آره، میخواستم یه چیزی بهت بگم ولی خیال ولش کن. من میدونم چی میخواین بهم بگین. بابا بهم گفته که چقدر شما برای پیدا کردن شاهین تلاش کردین. ببخشید نمیخوام قلبتو بشکنه. آره میدونم. منم میخواستم بهتون یه چیزی بگم. نمیدونم که چجوری باید ازتون تشکر کنم. تشکر برای چی؟ اینکه شما تو بیمارستان به همه کارا رسیدگی کردین. برای همین من خیلی مدیونتونم. بچت چطوره؟ خوبه، خوابیده. حتما به خودت رفته. خدا نکنه به من بره. میدونین چرا؟ نه چرا؟ چون اگه به من بره اصلا عمه و پسرم می نخواهد داشت. اگه از یکی دیگه خوشش بیاد چی؟ پس میذارم با کسی ازدواج کنه که دلش میخواد. من میرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. رباب، چرا اومده بود؟ اومده بود حال هورین رو بپرسه. چیز دیگه ای که نگفت. مثلا چی بگه؟ اون نباید اینجا می اومد. پس وقتی حال من بد شد نباید می اومد بیمارستان مامان. اونی که باید پیشم می بود کنارم نبود. الان به این گیر دادین؟ اگه شاهین برمیگشت چی؟ بابام اومده بود نه؟ شما چی کار کردین؟ تو زندگی من بعد اشفاق هیچ کس نیومده. اگه دست من می بود پس تو زندگی منم بعد اشر هیچکی نمی اومد. اما متاسفانه من اختیار تصمیم گیری برای خودم نداشتم. اما الان هست. دیگه خودم برای خودم تصمیم میگیرم. چی کار میکنی؟ اگه شاهین بخواد برگرده دیگه این اجازه رو بهش نمیدم وارد زندگی بشه. حتی این اجازه رو نمیدم سایشم نزدیک دخترم بشه. فقط یه کاریو نمی کنم مامان. اون کاریو که شما با من کردین من با دخترم نمی کنم. من میذارم با خواست خودش ازدواج کنه مامان، نه به خواست خودم.
الو. من زینبم، دوست زویا. زینب خانم، همه چی خوبه؟ میخواستم در مورد زویا باهاتون حرف بزنم. در مورد زویا؟ بله بفرمایید. شما پسردایشین و دوست خوبش هم هستین. آره، منظورتون رو نمیفهمم. نه هنوز حرف من تموم نشده. خب گوش میدم. شما اونو بهتر از من میشناسید. اون هنوز از رویاش بیرون نیومده. اون رویایی که خودش با دستای خودش خراب کرد. خب حالا شما از من چی میخواین؟ من علاقتون رو نسبت به زویا میدونم و اینو ازتون میخوام که هیچ وقت تنهاش نذارین. ببینید من همیشه کنارشم. من راجع به اون بودنی حرف میزنم که خیلی بهش نیاز داره. خب راستش من همیشه کنارش میمونم و برام ارزشمنده. از اینکه شما به فکر زویایین ازتون ممنونم. من میخوام زویام ارزشتون رو بدونه. راستشون به زمان و تنهایی نیاز داره که از این بحران بگذره. هر چقدر زمان بیشتری باشه براش بهتره. زخم باشه یا غم، درست شدنش زمان میبره. پس شما تا اون وقت منتظرش میمونین؟ من همیشه منتظرشم. زهرا، چرا تو هوای گرم بیرون واسدی؟ راستش آبجی قرار از دفتر یه سری برگه ها بیاد، باید امضا بزنم، برای همین منتظره. پس بیا داخل بشین، هر وقت اومد بیا. اومد. رباب بیا ببین برات بسته اومده. از طرف کی؟ شاهین فرستاده. برای چی فرستاده؟ بازش کن ببین. بیا هورینو بده به من. بازش کن عزیزم. رباب چی شده؟ این نامه چیه؟ چی نوشته تو نامش؟
یه چیزی رو نمیفهمم آبجی. آخه چه دلیلی باعث شده که بعد 7 ماه سر و کلش یهو پیدا بشه؟ حتی اینم نگفته که چی مجبورش کرده. من که فکر میکنم اون یه روش جدید برای پول گرفتن از من پیدا کرده. خدا میدونه. آخه چی میتونم بگم؟ فقط همین دعا کردن از دستم برمیاد که هرچی میشه به خیر دخترمون باشه. آمین. جدیدن ربابو دیدی؟ شجاعتشو ندارم آبجی. وقتی به صورت معصومش نگاه میکنم دلم خون میشه. همه ی اشتباهات زندگیم داره جلوی چشمم میاد. من برای دخترم کاری نکردم، برای خوشبختیش. خب الان انجام بده. ربابو ببین، اون الان مادر شده. بیشتر از خوشحالی خودش خوشحالی بچهش براش مهمه. اون الان به خاطر دخترش زندگی میکنه. برای دخترش یه هدیه چیزی بخر، برو پیشش، بشین کنارش، راجع به دخترش باهاش حرف بزن. خب از همین چیزا خوشحال میشه. آره حق با شماست آبجی، اما خودش هم هنوز بچه است. باید یه فکری به حالش کرد. اشفاق، بعضی از تصمیماتو باید به خدا سپرد. خودش بهترین تصمیم گیرنده است. تو نگران چیزی نباش. آره من همه ی پروژه رو کامل براتون ایمیل کردم. آره کارا تکمیل شد و ایمیلو فرستادم. تو فقط اطلاع بده. آره دقیقاً وقتی اطلاع دادی انتقالو شروع میکنیم. باشه؟ آره من همه تلاشمو میکنم خودم اونجا باشم. باشه. خداحافظ. خداحافظ. شما این؟ کی اومدین؟ الان وقتی داشتین با تلفن حرف میزدین. خب آخه راستشو بخواین زویا خونه نیست؟ اگه بگم به دیدن شما اومدم، شما منو به نشستن دعوت نمی‌کنین؟ ببخشین، بفرمایین بشینین. ممنونم. چیزی میخوریم براتون بیارم؟ چایی، شربت؟ راستش چای خوب درست میکنین. ممنونم. پس براتون بیارم؟ نه الان نه. الان اومدم که در مورد زویا باهاتون حرف بزنم. بله بفرمایید. زویا نه حواسش به کارشه نه به خودش. همکاراش چیزی گفتن؟ نه منظورم اینه که اون همش زانوی غم بغل گرفته. حق داره. اون عاشق شده بود. فراموش کردن عشق به این راحتی ها نیست. جنید، اون حسی که شما به زویا دارید و من نمیدونم، ولی مطمئنم که از توی چشماتون میتونه ببینه. از این موضوع حتما خودش با خبره. اما اون میدونه. خب درسته. ولی اون حسی که من دارم و شما چطور فهمیدین؟ چون من دنیا رو با چشم باز میبینم. همه دنیا رو با چشم باز میبینن. منم میبینم. اما گاهی اوقات بعضی چیزا درست جلوی چشمونه، ولی ما خیلی دیر متوجه اونا میشیم. این به این معنا نیست که هیچ وقت نمیبینیم. فقط ممکنه زمانش مناسب نباشه. همه چی در زمان مناسبش اتفاق بیفته بهتره. تو زمان مناسب یه آدم دیگه میتونه جلو بیاد، درست مثل اشر. این اشتباهو قبلا هم انجام دادید، اما این بار حواستون باشه. وقتی زمانش برسه بهش فکر میکنم. هر جور صلاحه. باشه. خداحافظ. ممنون. خداحافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بابا چه نیازی بود این همه اسباب بازی با خودتون بیارین؟ الان فقط انتظار میکشم که پرنسسم بزرگ بشه. اون وقت اسباب بازی ها رو قطار میکنم. چی شد دخترم؟ داشتم به اون زمان فکر میکردم که همه ی دنیا به هم هدیه میدادن، ولی هدیه شما بیشتر از همه برام با ارزش بود. نمیدونم دخترمم اون روزو میبینه یا اینکه نه.
باباش براش کاری میکنه یا نه. همین. شنیدم شاهین برات نامه نوشته. امیدی نداری که برگرده؟ بابا با این کاری که شاهین کرد بیشتر فکرم درگیر شد. راستشو بخوام بگم من بیشتر از پیش به هم ریختم. من دیگه کاملا قبول کرده بودم بابا. فکر میکردم سرنوشت منم مثل مامانه، این که باید تنهایی تمام عمرمو با دخترم زندگی کنم. اما نامه شاهین منو دوباره امیدوار کرد. یه نگرانی جدید برام به وجود آورده. به خدا توکل کن دخترم. همه چی درست میشه. ببخشید بابا، من فراموش کردم ازتون بپرسم. چیزی میخورین؟ چایی براتون بیارم؟ آره، اون چایی که دخترم درست کنه رو حتما میخورم. تو برو چایی درست کن. تا اون موقع منم با عروسک نازم بازی میکنم. اشیر چیکار داری میکنی؟ کار خاصی نمی کنم، فقط دارم رزومه‌مو به شرکت‌ها میفرستم. چرا همون شرکتی نمیری که قبلا کار میکردی؟ چند بار بهت زنگ زدن. شرایط که یکسان نمیمونه مامان. تا دیروز نگران پول نبودم، ولی وقتی حسابمو چک کردم فهمیدم که باید یه جایی کار پیدا کنم. احتمالاً اون شرکت حالا کارمند بهتر از منم پیدا کرده. نگران نباش مامان، بالاخره یه کاری پیدا میکنم. شما فقط دعا کنید. پسرم، من که تو خواب و بیداریم برات دعا میکنم. بفرمایید. چیز دیگه ای نیست؟ خیلی تلاش کردم تا تونستم اینو به دست بیارم. وقتی شوهرم تمام داستانو شنید این مدارکو بهم داد. میگفت پای زندگی یه دختر در میونه. شاید با کمکمون بتونیم زندگیشو نجات بدیم. راستش اگه بدتون نمیاد شوهرم گفت آشنای پلیس زیاد داره که بتونه کمک کنه. اگه میخواستیم بریم پیش پلیس خیلی وقت پیش میرفتیم. میتونید اینو بهم بگین که شاهین اجاره رو با پول نقد میداد یا با چک؟ به نظرم پول نقد میداد. این اطلاعات فعلا کافیه، ولی اگه بازم چیزی فهمیدین حتما بهم خبر بدین. حتما. خیلی ممنونم. خداحافظ. باشه فعلا. خداحافظ. حتما اون پرونده‌ای که روی میزه رو برام بفرست. باشه، من منتظرم. خداحافظ. تو؟ چی شده؟ باید باهاتون حرف بزنم. اینجا حرف بزنیم یا پایین؟ بگو. یه سری اطلاعات راجع به شاهین پیدا کردم. این مسئله به تو چه ارتباطی داره؟ من میخوام به رباب کمک کنم، همین.
هیچ نیازی نیست. هرچی پیدا کردی و بده به من. از این مسئله دور باش. آخه چرا؟ چون من دارم میگم. چرا این کارو میکنید؟ یعنی شما نمیخواید که شاهین دوباره به زندگی رباب برگرده؟ آخه بیشتر از من کی میخواد که شاهین دوباره به زندگی رباب برگرده؟ اما الان تو این شرایط نمیخوام اصلا رباب از شاهین امیدی داشته باشه. آخه از کجا باید بدونم که شاهین در حال حاضر داره چی کار میکنه؟ از کجا معلوم که مجرمه؟ یا قبلا ازدواج کرده؟ ممکنه بعد از رباب دوباره ازدواج کرده باشه. جنیدو از کی میشناسی؟ از بچگی. منظورم اخلاق و رفتارشه. زینب جنید از زمانی با منه که حتی با اشرم ازدواج نکرده بودم. از نظر من که جنید تو رو دوست داره. ببینم تو اصلا متوجه حسش شده بودی؟ نه، حتما برات سوء تفاهم پیش اومده. ما دخترم و پسردایی هستیم و خیلی دوستای خوبیم. اما من اینجوری فکر نمی کنم. خب تو چه فکری میکنی؟ اون عشق و احساسی که تو چشمای جنید برای تو دیدم تو چشمای اشر ندیدم. نه زینب، اون عشقی که من تو چشمای اشر قبل از ازدواج دیدم اونو تو ندیدی. ولی من که باهاش حرف زدم نتونستم اصلا عشقی تو چشاش ببینم. رفته بودی چه حرفی بزنی؟ رفتم درباره همین تصمیم اشتباه شما دوتا حرف بزنم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.